آمین. اللهم ارحمنا بالقرآن العظیم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. محترم جماعت، خاطر رسان میکنم که امروز 21 ماه محرم سال 1428 هجری مطابق 9 فوریه سال 2007 میلادی روز جمعه است. همه شما را با این روز سعید تبریک و تهنیت گفته برایتان از درگاه خداوند مهربان تنصیحتی و خانه آبادی و سعادت آخرت را آرزو میکنم و دعا میکنم که خداوند هر یک ما و شما را از فیض و برکات این روز سعید برخوردار گرداند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. موافق خواهش جوانها و وعده‌ای که کرده بودم آغاز میکنیم به تفسیر سوره الرحمن. پیش از آن که به تفسیر این سوره مبارکه آغاز کنیم، به خاطر آنکه فهمی تفسیر این سوره به شما آسان شود، یک مثال خیلی ساده می‌آورم. گیریم احمد یک شخصی بود افتاده، بیچاره، کمبغل، بیکس، هیچ کس نداشت، هیچ چیز نداشت. یک نفر دیگر گوییم محمود شخصی ثروتمندی بود، صاحب علم و عقل و فراست بود، و همین احمدی
در میان زمین و آسمان مانده دست یاری دراز کرد، او را به خانه‌اش آورد، او را خورانید، او را پوشانید، او را تعلیم کرد، او را خانه‌دار کرد، او را جای داد. همه آن چیزی که در زندگی برای او لازم بود شرایطش را مهیا کرد و رفت یک انسان مستقل شد. بعد روزی به احمد کسی خبر می‌بیارد که محمود تو را جیغ زده ایستاده است. اگر احمد در جواب گوید که محمودش کی، من این خیلی آدم نمیشناسم، شما در حق همین احمد چی میگویید؟ ناکس، کرنمک، تو چی بودی؟ تو کی بودی؟ در چه حال بودی؟ محمود تو را گرفت، نان داد، آب داد، لباس داد، خورانید، پوشانید، تعلیم کرد، صاحب کسب و کار کرد، صاحب زن کرد، صاحب خانه کرد، صاحب مکتبه کرد. امروز تو محمود نمیشناسی؟ من این خیلی نام نشنیدیم، نمیدانم، نمیشناسی. حضرت مقاتل در آغاز تفسیر این سوره میگویند وقتی که خدای تبارک و تعالی این آیت را نازل کرد که اسجدوا للرحمن، سجده کنید به خدایی که رحمان نام دارد، مشرکان گفتند که رحمان کی است؟ ما رحمان نمیشناسیم. در حالی که رحمان در زبان عربی معنایش خیلی روشن است، یعنی نعمت بخشنده. وقتی خدا آیت نازل کرد که اسجدوا للرحمن، سجده کنید، اطاعت کنید خدای رحمان را، مشرک ها با وجود آنکه وقتی با آنها سوال می‌دادن که آفتاب را کی آفرید، ماهتاب را کی آفرید، زمین را کی آفرید، همه را میگفتن این را خدا آفریده است، اما این آیت را شنیده ایستاده انکار کردن، گفتن رحمان کی است؟ ما نمیشناسیم رحمان. بنابراین خدای تبارک و تعالی برای آنکه این کرنمک ها رحمان را شناسند این سوره را نازل کرد که رحمان کیست؟ و البته سوره الرحمن از آیت اول این سوره گرفته ایستاده نامگذاری کرده شده است و از روی ترتیب هم خیلی رقم زیبا دارد. 55مین سوره قرآن است و از جمله سوره های مدنی است که همه آیت های این سوره در شهر مدینه منوره و پیغمبر علیه السلام نازل شده است و شمار آیت هایش عبارت از 78 است. و البته این سوره به مانند سوره های دیگر قرآنی با کلمه جانبخش بسم الله الرحمن الرحیم آغاز می شود که معنایش به همین ما و شما روشن است، یعنی به نام خداوندی که بخشنده نعمتها و مهربان است. و حضرت خواجه عبدالله انصاری در تفسیر این کلمه زیبا و مقدس مصرع‌های خیلی روان و سفته گفتند: در حجر تو کار بی نظام است مرا، در عالم اگر هزار کام است مرا، شیرین همه تلخ و پخت خام است مرا، بی نام تو سر بسر حرام است مرا. آره، هر کاری که در این عالم به نام خدا آغاز می شود آن کار خود اندکی نامبارک است، عاقبتی نیک ندارد. که این سوره هم با همین کلمه های مقدس آغاز می شود. یعنی آیت اول سوره الرحمن. الرحمن این نام از نامهای
مبارک خداوند است و معنایش هم بخشنده نعمت ها است. الرحمن. و اینجا آیت تمام می شود. الرحمن خود یک آیت مکمل است، زیرا هر چیزی که در این عالم هست همه از فیض الرحمن است. هر چیزی که ما و شما در اختیار داریم همه از فیض الرحمن است. ما اینجا جمع شدیم از برکت الرحمن است. خدا به ما داده است نعمت پا، به ما داده است نعمت چشم، به ما داده است نعمت عقل، به ما داده است نعمت ایمان، به ما داده است نعمت اسلام. هر چیزی که ما و شما آن را کار فرمودیم و آمدیم اینجا در نماز جمعه اشتراک کنیم، این همه از فیض رحمان است. اما خداوند از جمله نعمتهای خودش از همه بزرگترینش به ما و شما اولا بیان میکند که علم القرآن، یعنی خداوند رحمان ذاتی است که انسان را آفرید و برای هدایت و سعادت او قرآن را نازل کرد و راه‌های تعلیم قرآن را برای بندگانش آسان گردانید. علم القرآن، یعنی خداوند قرآن را به بندگانش تعلیم کرد تا که گمراه نشوند، بدبخت نشوند. خدای تعالی در جای دیگر می‌فرماید استعیذ بالله ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. تا به امروز انسان‌ها کتاب‌ها می‌نویسند، قانون‌ها می‌نویسند تا اینکه یک برنامه زندگی خوبی را برای انسانیت پیشکش کنند که انسان تواند که آزادانه و پاکیزه و آزاده زندگی کند. اما تا به حال چنین برنامه را انسان ساخته نتوانسته است. برنامه‌ای که انسان را میتواند در دنیا خوشبخت و در آخرت با سعادت کند این قرآن است. بنابراین از اولین نعمت‌ها خداوند قرآن را برای ما و شما گوشزد می‌کند که علم القرآن، زیرا این قرآن کتابی است که هدایت می‌کند بشریت را به بهترین و راست‌ترین راه. و جای دیگر قرآن را خداوند تعریف می‌کند استعیذ بالله و انزلنا الیکم نورا مبینا، ما برای شما نازل کردیم نوری روشن را. قرآن را خداوند نور میگوید. و دیگر فضیلت قرآن این است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند من قرأ حرفا من کتاب الله فله به حسنه. قرآن هم تو کتابی است که هر بنده مؤمن به اخلاص آن را به دست میگیرد و یک حرفی از این قرآن را تلاوت میکند برای او نیکی عطا کرده میشود. والحسنة بعشر امثالها. اما خدا وعده کرده است که هر یک نیکی را خداوند یک ثواب یک بار 10 ثواب برایش عطا میکند. یعنی اگر بنده مؤمن با اخلاص یک حرف قرآن را میخواند برای او 10 ثواب داده میشود. و انسانیت باید فراموش نکند که این قرآن برای او چیزی مهمی است که پیغمبر گرامی صلی الله علیه و سلم میگن والقرآن حجت لک او علیک. قرآن یا به فایده تو حجت است یا بر ضرر تو حجت است. یعنی فردا قیامت همه حساب و کتاب از روی قرآن است. نامه اعمال هر بنده را خدا میگیرد
و یک یک ورق میزند. هر عملی که بنده در زندگی کرده است و هر سخنی که بنده در زندگی گفته است، خداوند آن را با قرآن قیاس میکند که آیا این سخنی که از زبان بنده برآمده است و آیا این عملی که از دست و پای بنده برآمده است موافق قرآن است یا نه. اگر که این همه موافق قرآن است، پیغمبر علیه السلام گفتن والقرآن حجت لک، قرآن به فایده تو حجت است. خدا می‌بیند که همه کار تو موافق قرآن، مرحمت بهش جایگاه تو است. اما اگر فردا خداوند قرآن نامه اعمال را یک یک وقتی ورق میزند و می‌بیند که حرفی بنده، سخنی بنده، عملی بنده خلاف قرآن است، پیغمبر گفتن او علیک، قرآن بر ضرر تو حجت میشه. خدا میگه این ما به تو قرآن فرستادیم، ما گفتیم چی کار باید کنی چی کار نکنی، تو چرا همه خلاف قرآن کار کردی؟ جای تو آتش بزن است. بنابراین به این نعمت پروردگار که قرآن است باید ما و شما شکر کنیم. به قدر این نعمت رسیم، هر چیزی که این قرآن عظیم و شأن به ما گفته است به آن عمل کنیم و از هر چیزی که این قرآن منع کرده است باز استیم که فردا این قرآن بر ضرر ما نه بر فایده ما و شما حجت شود. و بعدا انسان از پیدایشش خبر می‌دهد خلق الانسان، خداوند انسان را آفرید. و از کجا؟ اولین پیدایش انسان از کجا؟ از نطفه است. و با تحقیقات امروزه عالمان ساحه طب، یک قطره نطفه عبارت از 500 میلیون حجره است. 500 میلیون. و یک حجره درازیش میگویند 9/1016 میلیمتر. شما 1 میلیمتر گیرید به 1000 تقسیم کنید نمیتوانید. اما یک دانه حجره از آن 500 میلیون حجره‌ای که در یک قطره نطفه است درازش همگی 9/1016 میلیمتر. انسان از همین یک حجره فقط نشو و نما میکند، پیدا میشود. آغاز انسان از یک حجره 9/1016 میلیمتر است. و خدا در آیت دیگر میگوید استعیذ بالله والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده. خداوند برآورد شما را از شکم مادرهایتان در حالی که شما هیچ چیز را نمیدانستید. کودکی نو از مادر تولد شده چرا میداند چرا میفهمد؟ هیچی یک برده گوشت است. اما همون یک برده گوشت پیدایشش از یک حجره 9/1016 میلیمتر است. اما خداوند نعمت بخشنده رحمان چه کار میکند؟ و جعل لکم السمع، به این حجره 9/1016 میلیمتر جسم میدهد، قوت میدهد، اعضاها میدهد و برای او گوش میدهد که آواز را میشنود و آوازها را از همدیگرش فرق میکند. و خداوند رحمان و این انسان چشم میدهد که به مانند یک دانه گیلاس چشم تمام عالم را تماشا میکند. ولی افئده، و خدا به این انسانی که آغازش یک حجره 9/1016 میلیمتر بود عقل میدهد.
اندیشه می‌دهد، تفکر می‌دهد که انسانی که یک وقت حجیره نال از 1016 میلیمتر بود، امروز با عقل خودش چیزهایی می‌سازد، چیزهایی می‌آفرد، کارهایی می‌کند، علم‌های اختراع می‌کند، اما باری به خاطر نمی‌آورد که من از کجا پیدا شدم. علمه البیان. نه تنها خداوند این انسان را می آفرد، گوش می دهد، چشم می دهد که می شنود، می بیند، عقل می دهد، دل داده است که واسطه آن اندیشه می کند، فکر می کند، می فهمد، نیک را از بد جدا می کند، بلکه علمه البیان. و این انسان تعلیم بیان می کند و انسان سخن گفتن را خدا تعلیم میکند. یعنی انسانی که یک وقت حجیره نال از 1016 میلیمتر بود که با چشم دیده نمیشود، او را دیده نمیشد، او را امروز ببینید سخن میگوید، سخن میگوید، رنگ و برنگ سخن میگوید. و برای آنکه یک کلمه را ما و شما تلفظ کنیم، چقدر کارها در وجود ما و شما اجرا کرده می شود. پیش از آنکه یک کلمه را گوییم، اولا در اندیشه خود ما آن را می سازیم. بعدا وقتی که حرکت می کنیم، تمامی عضوهایی که برای این کلمه را برآوردن خدمت می کند به کار می درآید. و این چیز بلکه زبان ما و شما می آید با واسطه رنگها و آن یک کلمه از دهان ما و شما بیرون می براید که ما خیال میکنیم که همگی همین یک پارچه زبان این را تلفظ میکند، اما برای آنکه یک پارچه زبان آن را تلفظ کند، چندین عضوها اولا برای این خدمت میکند، این را آماده میکند، بعد زبان این را به بیرون خارج میکند. و انسان صدها، هزارها، میلیونها، میلیاردها کلمه را با این زبان تلفظ میکند. اما انسان باره به خاطرش بیارد که امروز که او سخن میگوید آشکار روشن، روزی یک حجیره نال از 1016 میلیمتر بود. پس کی به او این مهربانی را کرد؟ کی او را نشأ و نما بخشید؟ کی به او پا داد؟ کی به او دست داد؟ کی به او گوش داد؟ کی به او چشم داد؟ کی به او عقل داد؟ کی به او زبان داد؟ کی به او این قوت و قدرت را عطا کرد که امروز راه می رود، می شنود، می بیند، اندیشه می کند، سخن می گوید و درد دل خودش را اظهار می کند؟ این همه از فیض الرحمن است، خداوندی که بخشنده این نعمت ها است. و چرا خدا بیان را، سخن گفتن را علاوه ذکر کرد؟ زیرا زبان در حیات انسان خیلی مهم است. اگر به طور دیگر بگیم خیلی رول حل کننده می‌باشد. شما در خاطر دارید روزی عید نصیحت پیامبر گرامی به حضرت معاذ چی گفتن؟ کف علیک هذا. و زبانشان اشاره کردن و حضرت معاذ نصیحت کردن که این چیز را احتیاط کن. حضرت معاذ حیران شدند، هر سخنی که از زبان ما میبراید ما به آن جواب بدهیم؟ پیغمبر علیه السلام هر پدر و مادرت در عزای تو گریه کند. انسانها دربیده همین زبانشون هستند. یعنی این زبان است که خدا به ما الهام میدهد، قوت میدهد، توفیق میدهد و ما میگیم لا اله الا الله محمد رسول الله. همون آخرین لحظه های حیات به سر بالین ما هنگامی ودا فرزند و نزدیکان ما میشینند و ما القا میکنند اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله.
اگر زبان این را گفت، مسئله شما به سوی نیک حل می شود. اگر زبان تلفظ کرده نتوانیست، مسئله به طرف بد حل می شود. یعنی این زبان در حیات ما و شما، در خوشبختی و بدبختی ما و شما، هم در دنیا و هم در آخرت رول اساسی را بازی میکنه. بنابراین زبان را ما و شما باید احتیاط کنیم. حرکت کنیم که از این زبان که یک نعمت خدا است، سخن بیهوده، کفر، شرک، دروغ، غیبت بیرون نبرد. به کوشش کنیم که این نعمت خدا را در لفظهای پاکیزه ثواب صرف کنیم. الشمس والقمر بحسبان. بعد خداوند مخلوقهای بزرگش را به ما و شما نشان می‌دهد و یادرس می‌کند. الشمس والقمر بحسبان، یعنی آفتاب و مهتاب با یک حساب و کتاب و دقیقی معین در فضا حرکت می‌کند. چرا خداوند محض آفتاب و مهتاب را ذکر کرد؟ برای آنکه آفتاب یکی از ستاره‌های نزدیکترین به زمین ما و شما است و تمام حیات ما و شما وابسته به آفتاب است، گرمی، روشنایی. اما با حساب عالمان ساحه استرونومیه میگن همین آفتاب از زمین ما و شما در مسافه 150 میلیون کیلومتر دوری جای گرفته است که از زمین ما و شما 1,300,000 مراتب کلانتر است. از 150 میلیون دوری مسافه زمین ما و شما را گرم میکنند، زمین ما و شما را روشن میکنند، حاصل ما و شما را از زیر زمین بالا میبرد و غذای ما و شما را برای ما و شما آماده میکند. شما زمین خیال میکنید خیلی یک سیاره بزرگی است در فضا، اما یک خود آفتاب از همین زمین ما و شما 1,300,000 مراتب کلان است. و بعدا ماهتاب را خدا ذکر میکند. ماهتاب چی؟ ماهتاب این یک جرم آسمانی است که از زمین ما و شما 384,000 کیلومتر دوری به جای گرفته است. از زمین ما و شما ماهتاب 384,000 کیلومتر دوری به جای گرفته است و از زمین 49 مراتب خرد است و در اطراف زمین ما و شما دور می‌زند. برای از آن زمین در محور خودش دور می‌زند که از آن شب و روز حاصل می‌شود و زمین در اطراف محور خودش دور خورده می‌ایستد. ماهتاب در اطراف زمین دور می‌زند و زمین با ماهتاب یک جای با گردش‌های خودشان در اطراف آفتاب گردش می‌خورند که از آن ما و شما سال را حساب می‌کنیم که 1 سال شد یا 2 سال شد، گفته سال. و علی همین آفتابی که گفتم با این بزرگیش و این زمین و این ماهتاب، همین یک سیستم آفتابی ما و شما می‌گوید که در اطراف همین آفتاب چندین به مانند زمین و ماهتاب ما برین ستاره ها و سیاره ها دور می‌زنند که همه اینها یک سیستم آفتابی است. اما به همین آفتاب ما و شما مانند با هر چیزی که در اطرافش هست در فضا
زیاده از 100 میلیارد خیلی سیستم وجود دارد. زیاده از 100 میلیارد. و ببین نزدیکترین ستاره دیگر به مانند همین آفتاب ما به ما از آفتابی که من گفتم 27 میلیون مراتب کلان است. شما الان تصور کنید بزرگی این فضایه، بیکناری این فضایه و هر یکی اینها حرکت میکنند. شما گیرید خودی همین شب و روزی زمین خدا مایه چه خیلی با یک ترتیب و نظام معین حرکت میکند که شب میشود روز میشود. باری هم خطا نمیشود که شب دیرتر آید یا روز بر وقتتر آید. همه با یک ترتیب و حساب معین حرکت میکنند. باری هم ماه از اطراف زمین دیگر طرف برآمده نمیرود، یخ در اطراف زمین دور میزند. همه این در فضا با یک حساب و ترتیب معین اگر حرکت نکند کایها اینش به اینش بر میخورد و یش به اینش بر میخورد و این همه پاره پاره میشد و نیست و نابود میشد. لیکن این ترتیب و این نظام و این حساب دقیق در این فضای بیکنار با این جرمه های بزرگش همه از چی است؟ از فیض رحمان است. الرحمن، خدایی که بخشنده نعمت است. یعنی همین جرمه ها در همین فضا با یک حساب و کتاب دقیق سیر کردنش این نعمتی است برای ما و شما. زیرا این حساب های دقیق است، این حرکت های با نظام و ترتیب است که حیات برای ما و شما مهیا است. و این همه از فیض رحمان است. و نجم و شجر یسجدان. نجم و شجر هر دو هم پروردگار رحمان را سجده می‌کنند. خدا اسجدوا للرحمن گفت بنده ها را که با آنها عقل داد، گوش داد، چشم داد، گوش داد، همه را می‌بینند، می‌فهمند. اسجدوا للرحمن، برای خدای رحمان سجده کنید. بنده ها چه گفتند؟ رحمان که ما نمی‌شناسیم رحمان. اما خدا خبر می‌دهد که نجم و شجر خدا را سجده می‌کنند. نجم را بعضی مفسرها میگن همون ستاره هایی که در آسمان است. بعضی مفسرها میگن همون گیاه هایی که در زمین میروید و پا ندارد که راست ایستد، تله مستحکم ندارد. شجر خواب درخت است که همه ما و شما میشناسیم و میدانیم. یعنی خواه ستاره باشد و خواه گیاه های بیپایه باشد و خواه درخت ها باشد، خدا خبر میده اینها همه خدا را سجده میکنند. اما انسان از سجده کردن خود را کنار گرفت، گفت رحمان که من نمیشناسم. اما خدا گفت که من نجم و شجر یسجدان. شما سجده نمیکنید، ستاره ها، گیاه ها، درخت ها رحمان را سجده میکنند. همه مخلوقاتی که در عالم هست، آفتاب، ماهتاب، ستاره، درخت، گیاه، گل، همه خدا را سجده میکنند. اما سجده آنها را ما درک نمیکنیم. همه تسبیح میگویند، سبحان الله میگویند خدا را، اما ما آن را درک نمیکنیم. خدا خودش خبر میده که ولکن لا تفقهون تسبیح، شما تسبیح آنها را نمیفهمید. اما سجده چیزهای بیجانه بعضی دانشمندان میگن این اطاعت آنها در نظام این عالم. یعنی اصل سجده کردن چی؟ در نهایتی فرمان خدا را اجرا کردن است. یعنی ما به خدا باور کردیم عبادت است، و پیغمبر باور کردیم عبادت است، روزه می‌داریم عبادت است، زکات می‌دیم عبادت است، حج می‌ریم عبادت است، عرق نمی‌خوریم عبادت است، دوستی نمی‌کنیم عبادت است.
اما خدا ما را گفته است که سرت را به زمین مان برای من سجده کن. که سجده کردن سر خود را به زمین گذاشته این خارترین حالت انسان است. و انسانی که رحمان را شناخته است این فرمان خدا را هم اجرا میکند و سر خودش را به زمین میگذارد و چقدر میتواند او را سجده میکند، عبادت میکند. اما میلیاردها بنده های هم هستند که از همون حجیره نال از 1016 میلیمتره به دنیا آمدند و خدا برایشان این جسم و این قد و قامت و این گوش شنوا و چشم بینای و پای روان و دست گیرا همه را برایشان داده است، سجده نمی کنند. اما باقی همه مخلوقات در طاعت خدا هستند. یعنی همین حرکتی با ترتیب آفتاب، ماهتاب، زمین، تمام ستاره ها، سیاره ها، این همه سجده است. این همه در اطاعت خدا بودن آنها است. ما یک بار نماز میخوانیم، عبادت میکنیم، فرمان خدای اجرا کرده ایستادیم، اما یک بار میبینید که در چایخانه نشستیم غیبت تصفیه رفته ایستاده است، تلویزیون را آمدیم یک کنایه به معنی تماشا کردیم. ما از اطاعت خدا هر لحظه بیرون میرویم. اما اگر آفتاب و ماهتاب یا زمین یا کدام ستاره و سیاره یک ذره و اندکی از اطاعت خدا بیرون برآید، عالم ویران میشود. ما با از اطاعت خدا بیرون رفتن عالم خود را ویران میکنیم، روح خود را آلوده میکنیم، چریکی میکنیم، اما ما این را درک نمیکنیم. درخت ها و گیاه ها و ستاره ها و ماهتاب و آفتاب و همه در اطاعت خدا باشند، خدا را عبادت کنند، خدا را سجده کنند، و اما انسان خدا را سجده نکند. در حالی که همه این فضا با همه موجوداتش، با این حرکت و نظام و ترتیبش، به گفته سعدی ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند، تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری. این همه بحر تو سرگشته و فرمان بردار، شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. همه این عالم در گردش هستند و در خدمت تو هستند تا که حیات برای تو مهیا باشد، یک لقمه نان پاکیزه برای تو آماده شد که تو خوری و جسم خودت را نگاه داره. همه اینها در فرمان تو هستند، و اما آیا انصاف است ای انسان که تو فرمان خدا را نبری؟ و السماء رفعها، و بعدا خداوند به یک چیزی بزرگتر و بالاتری ما شما را راهنمایی میکند، و این آسمان است. اگر شما خانه سازید، 4 دیوارش بود کنید، درو تریزش شینانید، درون خانه همشه گچکاری و به گفتی امروزه ها یه ریموند کنید، اما بامش نباشد، آن خانه برای شما خانگی میکند. یعنی سقف این خیلی مهم است. ولی عالمی که ما در آن زندگی میکنیم، زمینی که در آن زندگی میکنیم، یک خانه است برای ما و شما، و خداوند آن را با آسمان بلند و زیبای کبودرنگ پوشانیده است که از تماشاش لذت میبریم، چه روزانه و چه شبانه. روزانه از آسمان کبود و صاف و بی‌غبار، شبانه از آسمان پر از ستاره هایی که میلتاس میزنند. میبینید راحت میبینید، میبینید بهره میگیرید، میبینید روحتان باریده میشود. و خداوند این را برای اطراف زمین ما و شما آفریده است که ما خاطر جمع باشیم که بالای ما پوشیده است. و این آسمان از چندین قبضهای گوناگون عبارت است که بعضی جرمهایی که میخواهند بیایم به زمین زنند، آسمان آن را نگاه می‌دارد که به زمین ما بر نمیخورد.
و آن چیزهای نالازمی که از زمین بالا می رود، اما آسمان درهای خودش را می کشاید که از زمین برآمده برد تا که هوای این خانه ما که کره زمین است تازه باشد. همه این یک ترتیب است، نظام است، یعنی در یک ترازوی معینی برابر این را خدا نگاه داشته است. و وضع المیزان، و علمی ترازو را هم خداوند برای ما و شما بندگانش عطا کرده است که همچنانه که این عالم در یک ترازوی معین قرار دارد، باید اینکه انسان‌ها هم در معاملات خودشان که زندگی به این نمی شود علم ترازو را دانسته آن را نگاه دارند و میگوید الا تطغوا فی المیزان. خدا به شما علم ترازو را آموخت. چرا؟ الا تطغوا فی المیزان، تا که شما در ترازو خیانت نکنید. وقتی چیزی میفروشید برمیکشید، چیزی میخرید برمیکشید، آنجا حاکم نه شما نه فروشنده نه شما نه خریدار، حاکم همون دو زبانه که ترازو است. اگر که با هم برابر شدن، شما هم حق، نفری اون طرفی ترازو بودگی هم حق. اگر شما یکی را بالاتر یکی را پایانتر کردید، شما به ترازو ظلم کردید، از عدل بیرون رفتید. خدا در نظام عالم ترازوی معین قرار داده است که با یک ترتیب حرکت میکنن، بنابراین عالم آرام است. با همه این حرکت ها، چرخ زدنها، این عالم آرام است. میخواییم آرامی باشد در زندگی، پس در ترازو خیانت نکنیم. و اقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا المیزان. و خدا با تاکید میکند که نگاه دارید وزن را با عدل و کم نکنید ترازو را، به ترازو خیانت نکنید. و آنهایی که با ترازو خیانت میکنند و عدل را نادیده میگیرند، در جای دیگر میگوید استعیذ بالله ویل للمطففین. ویل این وادی است در دوزخ، آنچنان سوزان، آنچنان عذابش طاقت فرسا که خودی دوزخ در یک روز 70 مراتبه از این وادی پناه طلب میکند به خدا که از بدی این وادی مرا نگاه دار. و خدا میگوید ویل باد، همین خیلی وادی دوزخ باد برای آنانی که در ترازو خیانت میکنند. یعنی شما انسان ها ببینید این ترتیب و نظام عالمه که خدا در یک ترازوی معین آن را نگاه داشته است که عالم این آرام است. در زندگی شما عدل را در ترازو رعایت کنید. همه آن نابرابری ها، همه آن افت و درفت ها، همه آن انقلاب ها، همه آن کشتار ها، خونریزی ها از خطای بی‌عدالتی انسان است. خواه به واسطه ترازو خیانت میکنند، خواه به واسطه غیر ترازو خیانت میکنند، حق مردم را میخورند، حق مردم را نادیده میگیرند. بنابراین عالم آرام نیست تا به امروز. بنابراین انقلاب ها می شود، خونریزی ها می شود، کشتار ها می شود، ترور ها می شود. به خاطر چی؟ ریشه همه این عدل نکرده است. والارض وضعها للانام. در این فضای کشاد بی آخری که عبارت از میلیاردها جرمهای از زمین میلیونها مراتب کلانتر، همین زمین ما و شما هم یک غباره که است که پرواز کرده رفته ایستاده است. اما خداوند در این فضا، در بین این جرمهای بزرگ و بیکنار حرکت کننده، کره زمین ما و شما را هم تو آرام کرده است، هم تو حیات به آن مهیا کرده است که ما به شما آرام در آن زندگی کنیم. این نشستیم در مسجد سخن گوش میکنیم، ما نمیدونیم که این زمین از روی چند کیلومتر در یک ساعت در اطراف تیر خودش دور زده ایستاده است و همراه ماه خودش در اطراف آفتاب با چه سرعت حرکت کرده ایستاده است.
ما آرام. این آرامی از فیض الرحمن است. خدا این نعمت را به ما داده است. اما هم تو زمین نی فیها فاکهة و نخل ذات الاکمام. بالای این زمین خدای تعالی گونه گونه میوه ها آفریده است. مرحمت بنده ها، شما رحمان را سجده میکنید، گیرید، خسته نشوید. انگور، سیب، تربوز، خربزه، گیلاس، چی میخواهید؟ وقتی خودتان را خوش میکنید گیرید از این نعمت ها، گیرید از این میوه ها، همه برای شما هست. و نخل ذات الاکمام. و چون خرما که در عربستان میوه اساسی حساب میشد، اساسی حیاتشان بود، خدا خرما را علاهده ذکر کرده و خرمایی که صاحب غلاف است. یعنی در اولی پیدایشش خرما در غلاف است که بعدا خوشه شده ایستاده، هم از تر آن استفاده می‌کنند هم از خشکش. مثل که ما و شما هم از انگوری تر استفاده می‌کنیم هم از خشک آن مویز استفاده می‌کنیم که تابستان به اگر انگور خورید شما راحت می‌کنید، آب دارد، شیرینی دارد. اما وقتی زمستان میشه برای شما خشکش باز شیره دارتر است و برای شما قوت بخشنده تر است. فیها فاکهة و نخل ذات. همه این میوه ها رنگ و برنگ که این را میسازد. این همه از فیض الرحمن است. والحب ذو العصف والريحان. برای از این خدای تعالی در این کره زمین همین شرایط مهیا کرده است که دانه های گوناگون می روید، جو و گندم و ارزن و که اینها صاحب عصف هستند. یعنی دانه های هستند که اگر دانش خودتان استفاده کنید، مثلا گندم شما استفاده کنید اگر، اما باقی مانده علف های آن را چارواهای شما استفاده کنید. یعنی هم برای شما خوراک هم برای چاروایتان خوراک است. همه را خدا مهیا کرده است تا که چی؟ شما این ذات نعمت بخشنده را که رحمان است سجده کنید، اطاعت کنید، عبادت کنید. هم تو خدای رحمان هم تو مهربان هستی. و غیر از این چیزهایی که خوردم در کار که برای ما قوت است، ریحان برای ما آفریده است. و برای ریحان مانند دیگر گل و گیاه هایی که فقط برای ما و شما زیبایی است که با چشم میبینیم، حلاوت میبریم، با بینی خود آن را به مشام میکشیم، بوی میکنیم، از بوی خوش آن ما لذت میبریم. وقتی بهار میشود در پیش ایوان‌های و در پیش کت‌های و در روی حویه‌های ما ریحان میکنیم، گل میکنیم. این همه از کجا است که این را به ما میدهد؟ البته خداوندی که بخشنده این نعمت ها است که با یک کلمه ما میگوییم الرحمن. خب هی انسانی که یک وقتها نالو از 1016 میلیمتر وجودی تو بود، امروز که تو این قامتی رساب راست، این چشم شهلای بینا، گوش را، زبان گویا، پای روان، دست گیرا، در خانه زن، فرزندها، صاحب پول، صاحب چیز، همه اینها به تو امروز صاحب هستی. فبأي آلاء ربكما تكذبان. کدام از این نعمت ها را تو تکذیب میکنی؟ کدامش را میگویی که قدرت داری، یورک داری که گویی که اینش خدا من بلا داده، اینش خدا میافتم؟ کدامشه؟ چشمت را خودت ساخته، گوشت را خودت ساخته، زبانت را خودت ساخته، ناخنهایت را خودت خریده چسبانیدی، مویت را خودت خریده چسبانیدی، گندم تو خودت از زیر زمین کشاله کرده برآوردی. کدامشه؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان. کدام این نعمت خدای تو میگویی که خدا نداد به من؟ لا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد. ما به هیچ کدام نعمت توی پروردگار مهربان تکذیب نمی‌کنیم. ما همه تصدیق آن را داریم که این همه موجودات و خود ما از سر تا به پا همه غرق نعمت تو هستیم. پس ما فقط تو را حمد و فقط تو را شکر. خداوند با این یک آیه 10 مراتبه نعمت‌هایش را ذکر می‌کند و به انسان سوال می‌دهد که فبأي آلاء ربكما تكذبان. کدام این نعمت‌های خدا این کار می‌کند که ان شاء الله هفته آینده با شما سوره را دوام می‌دهیم. به همه شما در این راه از درگاه خداوند رحمان یک جهان توفیق و ارزاق می‌کنم. خب فرزند اکای نبی جان 50 سالانه خیرات کردیم در حق پدرشان دعا و یک جوان دیگر 15 سالانه در حق مادرشان دعا از که کنبز اکای شاگیبای 10 سالانه، یک جوان دیگر 10 سالانه، یک شخص دیگر 100 روبل روسی و یک جوان دیگر 5 سالانه، باز 5 سالانه و همگی 250 سالانه، 650 روبل روسی و 200 سومی ازبکی که این خیرات هم همه از فیض رحمان است که به این بنده ها خداوند توفیق داده است، قلف دلشان گشاده است و آنها توانستند که از کیسه این مبلغ ها را برآورند و برای آبادی مسجد هدیه کنند. دعا می‌کنیم خداوند تبارک و تعالی خیر و احسان برادرای مقبول درگاهش گرداند و به همه ما و همه دیگر بنده ها خداوند توفیق عطا کند که سجده کننده پروردگار رحمان باشیم. الله آمین. اللهم ارحمنا بالقرآن العظیم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. محترم جماعت، خاطر رسان میکنم که امروز 21 ماه محرم سال 1428 هجری مطابق 9 فوریه سال 2007 میلادی روز جمعه است. همه شما را با این روز سعید تبریک و تهنیت گفته برایتان از درگاه خداوند مهربان تنصیحتی و خانه آبادی و سعادت آخرت را آرزو میکنم و دعا میکنم که خداوند هر یک ما و شما را از فیض و برکات این روز سعید برخوردار گرداند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. موافق خواهش جوانها و وعده‌ای که کرده بودم آغاز میکنیم به تفسیر سوره الرحمن. پیش از آن که به تفسیر این سوره مبارکه آغاز کنیم، به خاطر آنکه فهمی تفسیر این سوره به شما آسان شود، یک مثال خیلی ساده می‌آورم. گیریم احمد یک شخصی بود افتاده، بیچاره، کمبغل، بیکس، هیچ کس نداشت، هیچ چیز نداشت. یک نفر دیگر گوییم محمود، شخصی ثروتمندی بود، صاحب علم و عقل و فراست بود. و همین احمدی در میان زمین و آسمان مانده دست یاری دراز کرد، او را به خانه‌اش آورد، او را خورانید، او را پوشانید، او را تعلیم کرد، او را خانه‌دار کرد، او را جای داد. همه آن چیزی که در زندگی برای او لازم بود شرایطش را مهیا کرد و رفت یک انسان مستقل شد. بعد روزی به احمد کسی خبر می‌بیارد که محمود تو را جیغ زده ایستاده است. اگر احمد در جواب گوید که محمودش کی، من این خیلی آدم نمی‌شناسم، شما در حق همین احمد چی میگویید؟ ناکس، کرنمک، تو چی بودی؟ تو کی بودی؟ در چه حال بودی؟ محمود تو را گرفت، نان داد، آب داد، لباس داد، خورانید، پوشانید، تعلیم کرد، صاحب کسب و کار کرد، صاحب زن کرد، صاحب خانه کرد، صاحب مرتبه کرد. امروز تو محمود نمیشناسی؟ من این خیلی نام نشنیدیم، نمیدانم، نمیشناسی. حضرت مقاتل در آغاز تفسیر این سوره میگویند وقتی که خدای تبارک و تعالی این آیت را نازل کرد که اسجدوا للرحمن، سجده کنید به خدایی که رحمان نام دارد، مشرکان گفتند که رحمان کی است؟ ما رحمان نمیشناسیم. در حالی که رحمان در زبان عربی معنایش خیلی روشن است، یعنی نعمت بخشنده. وقتی خدا آیت نازل کرد که اسجدوا للرحمن، سجده کنید، اطاعت کنید خدای رحمان را، مشرک ها
با وجود آن که وقتی با آنها سوال می‌دادند که آفتاب را کی آفرید، ماهتاب را کی آفرید، زمین را کی آفرید، همه را میگفتند این را خدا آفریده است، اما این آیت را شنیده ایستاده انکار کردند. در رحمان کی از ما نمی‌شناسیم رحمان. بنابراین خدای تبارک و تعالی برای آنکه این کرنمک ها رحمان را شناسند این سوره را نازل کرد که رحمان کیست؟ و البته سوره الرحمن از آیت اول این سوره گرفته ایستاده نامگذاری کرده شده است و از روی ترتیب هم خیلی رقم زیبا دارد. 55مین سوره قرآن است و از جمله سوره های مدنی است که همه آیت های این سوره در شهر مدینه منوره و پیغمبر علیه السلام نازل شده است و شمار آیت هایش عبارت از 78 است. و البته این سوره به مانند سوره های دیگر قرآنی با کلمه جانبخش بسم الله الرحمن الرحیم آغاز می شود که معنایش به همین ما و شما روشن است، یعنی به نام خداوندی که بخشنده نعمتها و مهربان است. و حضرت خواجه عبدالله انصاری در تفسیر این کلمه زیبا و مقدس مصرع‌های خیلی روان و سفته گفتند: در هجر تو کار بی نظام است مرا، در عالم اگر هزار کام است مرا، شیرین همه تلخ و پخت خام است مرا، بی نام تو سر بسر حرام است مرا. آره، هر کاری که در این عالم به نام خدا آغاز می شود آن کار خود اندکی نامبارک است، عاقبتی نیک ندارد. که این سوره هم با همین کلمه های مقدس آغاز می شود. یعنی آیت اول سوره الرحمن. الرحمن این نام از نامهای مبارک خداوند است و معنایش هم بخشنده نعمت ها است. الرحمن و اینجا آیت تمام می شود. الرحمن خود یک آیت مکمل است، زیرا هر چیزی که در این عالم هست همه از فیض الرحمن است. هر چیزی که ما و شما در اختیار داریم همه از فیض الرحمن است. ما اینجا جمع شدیم از برکت الرحمن است. خدا به ما داده است نعمت پا، به ما داده است نعمت چشم، به ما داده است نعمت عقل، به ما داده است نعمت ایمان، به ما داده است نعمت اسلام. هر چیزی که ما و شما آن را کار فرمودیم و آمدیم اینجا در نماز جمعه اشتراک کنیم، این همه از فیض رحمان است. اما خداوند از جمله نعمتهای خودش از همه بزرگتری نشه و ما و شما اولا بیان میکند که علم القرآن، یعنی خداوند رحمان ذاتی است که انسان را آفرید و برای هدایت و سعادت او قرآن را نازل کرد و راههای تعلیم قرآن را برای بندگانش آسان گردانید. علم القرآن، یعنی خداوند قرآن را به بندگانش تعلیم کرد تا که گمراه نشوند، بدبخت نشوند. خدای تعالی در جای دیگر می‌فرماید استعین بالله